درود بر شما بینندگان عزیز. کامران عطابکی هستم. خیلی خوش آمدید. میدونم تا الان اگر نه همه، بیشتر شما از فوت نابهنگام آقای بهرام مشیری مطلع شدید و میدونید. من هم همون روز دوشنبه، که البته روز دوشنبه به وقت ایران بود، اینجا 8:30 شب کالیفرنیا و 11:30 شب تقریبا شرق امریکا بود. خبر همون صبح دوشنبه ساعت 10:11 صبح به من رسید. 10:11 صبح ما و یکی از بینندگان محبت کرده بود و آدرس تلگرام، چنل تلگرام جناب بهرام مشیری رو بر من فرستاده بود. من آنن رفتم روی اون در همون لحظه. از ادب و تأسف کردم. بعد هم تصمیم داشتم که بیام بشینم و یک برنامه اجرا بکنم راجع به یادبودی از آقای بهرام مشیری باشه. ولی دیدم شخصی که ایشان بود، سالهایی که سپری کرد با خانواده و فامیل و اقوام و دوستان و آشنایان، 35 سالی که سپری کرد با بینندگان و سعی و تلاش و کوششش برای روشن کردن اذهان مردم از مکافاتی که ما به نام اسلام در ایران 1400 سال داریم و 47 سال گذشته دیگه به بدترین وجه، حتی خب نمیتونم بگم بدتر از اون جنایاتی که اعراب در ایران کردن 1400 سال گذشته، ولی خب واقعا به بدترین وجه میهن ما داره بین میره. و آقای بهرام مشیری سعی حداکثرشون رو کردن که برای مردم روشن و شفاف بکنن اتفاقاتی که افتاد از 1400 سال پیش تا به امروز رو به نحو و شیوه خودشون بیان بکنن که شاید مردم ما متوجه بشن و جاشون بلند شن و تصمیمی بگیرن برای رهایی و آزادی مملکتشون که بعد از 1400 سال دیگه فکر میکنم کافی باشه. و کسانی که نمیدونن همین دور و بر خودتون رو نگاه کنید، با آسانی خواهید دید. اگر در ایران نیستید، از خبرهایی که میشنوید و مطالب مسائل دیگه، این عده‌ای هم که میان بیرون بزنن و رقص میکنن و خیلی خوشن و خیلی عشق میکنن، اونها رو فراموش کنید. ایران متاسفانه الان منهای افغانی های متعرض به ایران حدود 80 میلیون جمعیت داره. این یادتون باشه. فقیر و محنتکش به قدری اونجا هست که اصلا تعدادش از شمارش خارجه و این رو بهرام میدونست. بهرام میدونست و من هم میدونم. من میدونم بهرام چه میکشید. بهرام مشیری خیلی سعی کرد از سال 1990 تا امسال که میشه 35 سال. زحماتش به کجا رسید؟ چه اثری داشت؟ آیا نظام عوض شد؟ آیا مردم بلند شدن بریزن اینا رو بیرون؟ آیا مردم بلند شدن از جونشون مایه بذارن؟ و خب این 1000 نفر، 2000 نفر، 5000 نفر که گرفتن همه رو کشتن و سلاخی کردن، فایده نداره. من دارم از 80 میلیون جمعیت ایران صحبت میکنم. فکر نمیکنم. بهرام مشیری به من گفته بودن که میاد میشینه در برنامهش کتاب تاریخ طبری، کتاب‌های تاریخ دیگر، کتاب‌های دیگر رو میذاره برای مردم بررسی میکنه، از روی کتاب میخونه. شاید تعجب آور باشه برای عده‌ای، برای من نیست.
چون همون درد رو من هم گرفتارم و من کاملا متوجه می شدم که چرا بهرام مشیری این کار رو میکرد. مردم قبول نمیکنن حرف هایی که ما میزنیم. بله میدونم، بیننده فراوان داشتن. چه فایده ای دیدیم؟ کی بلند شد دستشو بزنه به کمرش کاری در ایران انجام بده؟ 80 میلیون اگه یه کاسه آب دستشون بگیرن بریزن سیل، تمام آخوند و سپاه و ارتش و بالا و پایین و بسیجی و این و اونو میبره. یکی کاسه آب. بهرام همون درد داشت. اون میدونست که مردم اونطوری که باید باور نمیکنن. صحبت هایی که او میکرد، حرف هایی که او میزد، من هم همینجور. برای اینه که من میدونم، چون برای من هم همینطوره. حرف میزنم به دل خیلی ها و خیلی هم که میشنون و اصلا تماسی با من نمیگیرن، کاری من ندارن، باور ندارن، فکر میکنن من اینا رو ساختم و اون تفکرات و اون اراجیفی که مله ها تو سرشون کردن، شما نمیدونید چه اراجیفی مله ها تو سر اینا کردن. یکی اومده در برنامه با من تماس گرفته بود که آقا این کوروش ساخته و پرداخته حکومت پهلویه. بهرام مشیری هم این رو میدونست که مردم انقدر ذهنشون کور، احمق و بیشعور هستن. کی میاد بره به اون احمق بگه مردی که بیا برو نگاه کن ببین افلاطون خدا 1000 سال پیش مستقیما راجع به کوروش صحبت نکرد. در لفافه چیزایی گفته بود، ولی 2 تا از شاگردای افلاطون رسما راجع به کوروش چه صحبتهایی کرد. اینا همه رو فریدون مشیری میدونست. ببخشید، بهرام مشیری میدونست، درد میکشید. او چرا بیاد کتاب تاریخ تبعی رو واکنه بذاره جلوش برای مردم بخواد بخونه که مردم ثابت بکنه بابا این کتاب تاریخ تبعی، این کتاب تاریخ این کتاب تاریخ اون، این کتاب اون کتاب اینها رو نوشته که دارم بهتون میگم. بهرام مشیری اینها رو میدونست خودش، احتیاج نداشت کتاب واکنه. پشتیبانی مردم ما بود. خب بله، خیلی ازش پشتیبانی میکردن همه جور، ولی چه فایده؟ به کجا رسید؟ آیا اون تعداد کافی بود؟ آقا حرفاش به خیلی جا رسید. کجا؟ کو؟ چرا هنوز مله ها تو ایران؟ چرا هنوز اسلام تو ایرانه؟ کی بلند شد از جاش مثل برنامه های من ببره به همه برسونه، پخش کنه این ور؟ آقا من این کارو بکنم میگیرن منو میکشن. رد منو از توی این پیدا میکنن، رد منو از توی اون پیدا میکنن. خب یه جوری پاشو برو بیرون صحبت کن. نه نمیتونم، اونم به کسی نمیشه اطمینان کرد. به کی اطمینان کنم، به کی اطمینان نکنم؟ پس چیکار میخوای بکنی؟ چه کار میخواین بکنی؟ آیا بهرام مشیری هم همین درد رو کشید؟ بله. چه فرقی داریم؟ وقتی میبینیم زحماتمون، کارهامون به جایی نمیرسه، جایی نمیره، حتی بعضی مردم باور هم نمیکنن گاهی اوقات. وقتی من آمدم گفتم مردم بابا جان یه آخوندی برای ما تعریف کرد، خودش آخوند بود که حسن عسکری اولاد اصلا نداشت که پسر داشته باشه. وقتی من برای مردم دیگه کاملا تشریح کردم چرا از این 12 تا امامی که شما بهشون اعتقاد دارید یکیشون فقط جعفر صادق شد، باقی صادق نبودن. آیا اینا حرف حساب هست یا نیست؟ همونطور که بهرام مشیری حرف حساب میزد، حساب شده حرف میزد، از روی کتاب حرف میزد، خیلی زحمت کشید. حالا من نمیخوام
اینا به اینجا قرقاتی بشه. این برنامه فقط برای اینه که تقدیر بکنیم از بهرام مشیری، زحماتی که کشید 35 سال، از سال 1990 تا 2025، خون دلی که خورد، رنج هایی که کشید وقتی که با خودش بود. تو صورتش میشد گفت خیلی موقع ها. ولی خب الان حداقل وظیفه ما اینه که یک یادبود واقعا زیبا ازشون بکنیم. و من یکی از کسانی هستم که به این زندگی پوشالی این دنیا اعتقاد چندانی ندارم و میدونم و برام ثابت شده که زندگی ابدی هم وجود داره. این بدن ما، این چشم و گوش ما، این همه اعضای بدن ما و چی کار میکنه؟ آقا مغز بهش دستور میده، مغز همه چیز رو مغز کنترل میکنه. خیلی خب مغز رو کی کنترل میکنه؟ مغز رو کی کنترل میکنه؟ مغز از کجا اومد؟ مغز یه تیکه. ما تو ایران اون وقتا که بودیم ساندویچ مغز میخوردیم، یه تیکه. حالا نمیخوام بگم گوشته یا هرچی که هرچی دیگه. مغز رو کی کنترل میکنه؟ بله، من عقیدم اینه. البته اینم بهتون بگم، من از کسانی بودم که مثل شماها میخندیدم، مسخره میکردم و بازی میکردم، شوخی میکردم با این صحبت ها، تا 4-5 بار به طور خیلی واضح به سرم اومد، با چشم خودم دیدم و به غلط کردن افتادم. 1-2 مرتبه تعریف کردم بعضی از چیزهایی که دیدم، ولی از برای من شخصا مسلم شده زندگی دیگری غیر از این وجود داره. چیز دیگری غیر از مغز ما بوده و هست که دستور میده حتی به مغز که چی بگو چی کار بکن. حالا روح میخواید ازشو بذارید، هر چی میخواید ازشو بذارید. ولی او زنده است. من اینو برای این میگم که بهتون بگم بهرام مشیری اونجایی که باید زنده باشه زنده است، در زندگی ابدیش هست، میبینه. همانطور که وقتی به روی من آوردن و نشون دادن و ثابت کردن شخصی کسی داره، میبینه که من اصلا داشتم سکته میکردم. میبینه. برای این سغرا کبرا رو چیدم که بگم بیایید راهش رو دنبال بکنید. حتی اقل شماها که بینندگان و همراهان بهرام مشیری بودید، اثراتش هست، همه جا هست، انواع و اقسام کلیپ ها و برنامه ها و ضبط شده، چه سمی چه بصری چه هر دوش هست. دنبال بکنید، سعی کنید یادآورتون باشه، سعی کنید این بار بهش توجه کامل بکنید و ترتیب اثر بدید. حق بهرام مشیریه. زحمت زیاد کشید که میهن ما رو آزاد کنه، حداقل اگر شده از اسلام. و فکرم نکنید که من از اون آدمای فلان مال و از اینها هستم و اینها. به رخ منم یه وقت کسی نیاد بکشه بگه آقا تو گفتی فلان و اون گفت فلان، همچین حرفا. من و بهرام مشیری یک نکته مشترک داشتیم، یک دونه، و اون این بود که اعتقاد عمیق داشتیم
که اسلام ایران رو نابود کرده و تمام بدبختی ایران از اسلامه. 26 سال الان من سعی کردم، 35 سال بهرام سعی کرد، اثراتش باقیه. نبینیم کی کسی میخواد اصلا ترتیب اثر بده که آقا چی گفتی، چی میگی. حکایت اون مادرش که نشسته بود دخترش رو نصیحت میکرد، وقتی داشت سر دخترش رو شونه میکرد در همون حال، در یک دهاتی بود، در یک روستایی بود بهتره بگم. صحبتش که به آخر رسید و شانه کردن سر دخترش هم که تمام شد، گفت دخترم خوب متوجه شدی حالا من چی بهت گفتم؟ گفت آره مامان جون، 36 تا مگس اونجای اون الاغه نشسته. بعد شاید بعضی از ما بدونیم که کارهایی که ما میکنیم تقریبا همونقدر تأثیر داره که نصیحت های اون مادر به دخترش داشت، ولی بیاید سعی کنیم به نام بهرام و شیری هم که شده خودمون رو مقداری عوض بکنیم، ترتیب اثر بدیم. بهرام روحت آرام، روانت شاد، آسوده باش. ما در تلاطم هستیم و خواهیم بود. یادت به خوبی و خوشی، اسمت بزرگ و خاطراتت عزیز باشه برای همه.